سلام و تقدیم ارادت. به بخش دیگری از برنامه های مستقیم و زنده امروز می پردازیم. مشغول مطالعه و تشریح سوره یاسین هستیم. قسم به قرآن حکیم که تو بی تردید از رسولان نبوی هستی بر امر صراط مستقیم. صراط به معنای شاهراه، مستقیم سه مفهوم در دل خودش داره: هم راست است، پیچ و خم و اینها نداره، چرا و اما و تردید و شاید و به نظرم و گمانم و فکر میکنم و فکر نمیکنم و اینها اصلا توش نیست. به محض اینکه تو اون دام افتادید بفهمید که راه دیگری دارید میرید. این راه پیش و خم نداره. اگر به پیش رسیدید، اگر به خم رسیدید، بفهمید که یه مسیر دیگه ای. زود برگردید، از اول شروع کنید. پیش نرید هی که، چون این راه پیش نداره، خمم نداره، راه مستقیمه و کوتاه‌ترین راه. یک. دوم، شاهراه. صراط تفاوت داره با راه کوچک. یک معنی دیگه هم در عربی ما برای راه داریم که اون طریقه، یعنی راه‌های فرعی که از راه‌های اصلی مشتق میشه. ولی بیشتر اون راه‌ها، همینطور شارع و همینطور طریق، اینها راه‌های اصلی و فرعی هستند که بیشتر اینها رابطه جامعه رو معین می‌کنند و متغیر میشن مرتب، چون جامعه تغییر می‌کنه، رابطه با جامعه هم تغییر می‌کنه، ارزش‌ها تغییر می‌کنه و شریعت یعنی قانون و قرآن شریعت درست نمیکنه و ملا شریعت نباید درست کنه. درست میکنه البته، ملا و مفتی و اینها که شریعت ایجاد میکنن، این شریعت در واقع کودتای بر ضد قرآنه و کودتای بر ضد خداست و بزرگترین گناه و بزرگترین تجاوز به ساحت قرآنه. شریعت درست کردن فرد بر مبنای استنباط که من این فهمو از قرآن دارم که آدم باید 4 تا زن بگیره، استنباط منه. خیلی خوب استنباط تو باشه، منم استنباطم اینه که آدم باید 400 تا زن بگیره. کی گفته که استنباط من یا تو درسته؟ اصلا درستم باشه به من چه مربوطه؟ برو برای خودت 400 زن بگیر یا نگیر، به من چه ارتباطی داره استنباط تو؟ ملا، من از تو سوال میکنم استنباط تو به من چه ارتباطی دارد؟ چرا استنباط تو باید قانون بشود؟ چه کسی گفته که استنباط تو باید قانون باشه؟ کی گفته؟ کدوم خدا گفته؟ کجای قرآن گفته؟ ممکن استنباط تو درست باشه، ممکن غلط باشه، ممکن از همه عالم و آدم باسوادتر باشی، بیسوادتر باشی، نباشی، مرده باشی، به من چه ارتباطی داره که تو تشخیص دادی که باید 4 تا زن بگیرن؟ این تشخیص تو چه ارتباطی با سرنوشت و زندگی من باید داشته باشه؟ من از همه کسانی که استخوان لای زخم میگذارن و این تلویزیون ها و مجالس سخنرانی و سالن های سخنرانی رو اشغال کردن و پول مردم بدبخت رو به هدر میدن و مرتکب گناه و معصیت میشن، سوال میکنم که این سوال رو هیچ کدام از شما پاسخ ندادید. در تمام سخنرانی هایی که می کنید غیر مستقیم حق میدید به ملا که بله، شما آدم عارف رو، آدم دانشمند رو، با آدم
دانشنبند یکی میکنید. شما آدم بی سواد احمق رو به آدم عالم دانشمند نابغه یکی میدانید؟ نه، یکی نمیدانم. ولی هوش و استعداد شخص چه ارتباطی به این دارد که برای من وضع قانون بکند؟ سوال من اون است. حالا من نمیخوام دیگه اسم این بزرگان رو بیارم که مستقیما با اینها سر جنگ رو باز بکنم، اما خودشون میدونن که با کیا دارم حرف میزنم. آخه شما این همه وقت مردم رو میگیرید، این همه بودجه مردم رو هدر میدید، این همه سالن ها رو اشغال میکنید، این همه با دزدی و گرگی و کارهای درست و غلط پول مردم رو میگیرید و میرید توی این تلویزیون ها این سخنان بی باند و بار آبکشی رو بیان میکنید. آخه یک جایی متوقف بشید، یک سوال مردم رو پاسخ بدید آخه، نه اینی که برید اونجا غیر مستقیم از ملا حمایت بکنید. ظاهرا دارید با ملا میجنگید، باطنا از ملا. بله آقا، یعنی یک دانشمند با آدم غیر دانشمند یکی هستن؟ اصلا یکی هستن یا دو تا هستن یا ده تا هستن؟ سوال من این است، ای بزرگان دین، ای کسانی که کودتاچی هستید در مقابل قرآن و خدا و راه بقیه مردم رو بستید، پاسخ بدید که اگر این ملا دانشمنده، فیلسوفه، اصلا خدای قرآن از دانش و معلومات، حکم او بر اساس استنباط او چه ارتباط حقوقی و تکلیفی با من دارد؟ آقایان دانشمند، آقای آیت الله، از آقای خامنه ای بگیرید تا اینهایی که در لس آنجلس هستن. آقای خامنه ای، استنباط شما، شورای نگهبان، استنباط شما، مجلس خبرگان، استنباط شما از قرآن چه ارتباطی به من دارد؟ چه حاکمیتی بر اساس این قرآن؟ مگه استنباط شما از قرآن نیست؟ یک آیه از قرآن به من نشان بدید که استنباط شما بر من حاکمیت داره. چرا بر من حاکمیت میکنی؟ چرا کودتا کردی و ارتش رو پشت سر خودت قرار دادی که استنباط تو رو تحمیل و اعمال بکند به مردم به نام خدا، به نام قرآن؟ استنباط تو دانشمند هستی، استنباط تو عاقلانه است، عالمانه است، مردم میخوانند، میشنوند. در یک نظام دموکراسی، در یک نظام حاکمیت مردمی، آراء عاقلانه یا عالمانه تو وارد شورا می شود و بر اساس منطق و نیاز جامعه آراء تو، استنباط های تو تبدیل به قانون می شود در شورای قانون گذاری. تمام شد. البته یک دانشمندی مثل تو از قرآن استنباط حکیمانه می کند، یک احمقی مثل من از قرآن استنباط های احمقانه می کند. استنباط احمقانه من در کنار استنباط عالمانه تو به آراء مردم گذاشته می شود و مردم تحت تأثیر این استنباط ها وکیل انتخاب می کنند در شورا و توصیه میکنند به وکلای خودشون در شورا که نکند استنباط این آقاسی احمق رو تبدیل به قانون بکنید، استنباط اون دانشمند محترم رو تبدیل به قانون بکنید. فرق استنباط من با تو در این است که استنباط من به طبع در مسیر قانونگذاری تبدیل به قانون نمیشه، چون احمقانه است. استنباط تو در این مسیر تبدیل به قانون میشه، چون عالمانه است. بیشتر از این امتیاز میخوایی؟ اما به صورت مستقیم تو در قالب یک مجتهد و مفتی نمیتوانی در عربستان بگویی که به حکم من، به فتوای من، که فتوای من فتوای قرآن است و فتوای قرآن فتوای خداست، که در همین قرآن به تو گفته راجع به زنها، به پیغمبر، حال تو که جای خود داری و فضولات پیغمبر هم محسوب نمیشی،
به پیغمبر گفته است که تو حق نداری در مورد زنها فتوا بدی، تو اجازه داری که یک زن آزاده که برای آزادی زنان در عربستان قد علم کرده، نه شمشیر داشته، نه تفنگ داشته، نه چاقو داشته، یک دختر بی‌دفاع و تنها که داره به حکومت عربستان میگه به قرآن برگرد، با پایه‌های قرآنی آشنا بشو و دست از ظلم و ستم بردار، اون وقت تو مفتی این رو در میدان میاری، یک دختر تحصیل کرده دانشگاهی رو در حضور مردم گردنش رو میزنی و وایسادی خودت مثل یک فیل، مثل یک غول بیشاخودم میگویی که بر اساس فتوای من گردن اینو باید بزنن، چون فتوای من فتوای محمد، فتوای محمدم فتوای خداست. یعنی تو قانون هستی. سوال من این است که چه کسی به تو این قدرت قانونی رو خارج از شورای مردم داده؟ در آیه شماره 3 میگوید که بی تردید تو از رسولان نبوی هستی بر صراط مستقیم. صراط، شارع، طریق. شارع و طریق در ارتباط با حق و مسئولیت در جامعه مربوط به قانون می شود و قرآن خالق شریعت نیست. ممکنه هادی شریعت باشد و هست، کتابت شریعت رو به شما می آموزد، پایه ها و چهارچوب های ایجاد شریعت و قانون رو به شما یاد می دهد. قرآن قالب های قانونه، قانون نیست. قرآن قانون اساسی است. اصلا قانون اساسی اون قانونش یه چیز اضافه ایه که تو ترجمه غلط از قدیم کردن و همینطور مونده. اساسنامه اداره جامعه بشر، اصلا لغت قانون نباید به او گفت. البته قانون هست، ولی به شیوهی که ما تصور از قانون داریم، اساسنامه اداره امور ممالک قانون نیست، اساسنامه است. قالب‌های قانونه، خود قانون نیست. به همین مناسبت هست که این قالب‌ها رو خیلی سخت میشه عوض کرد، چون درون این هر نوع قانونی جا میگیره. بنابراین لازم نمیشه که قالب‌ها رو به هم بریزن. این قالب‌های قانونی در اصطلاح قرآن کتاب نام داره. اونها رو قرآن داره، اساسنامه رو قرآن داره، پیمانه ارزش‌ها رو قرآن داره، معین کننده حقوق مردم رو، این پایه‌های قانونسازی رو قرآن همه رو داره، ولی مغلوب و مظروف این ظرف قانونی رو قرآن نمی سازه، اون رو واگذار به مردم میکنه. چون قانون یا شریعت که در داخل این کامپارتمنت ها، در داخل این قالب ها جا میگیره، اون رو مردم باید بسازن، چون هم جامعه عوض میشه، هم نحوه اجرای قانون عوض میشه و هم نوع حقوق و نوع تعامل، همه اینها مرتب در حال تغییر و تحول هست و هیچ کدام اینها نمیتونه یک امر ثابتی باشه. و قرآن با این منطق نمیتواند که شارع شرع باشد، شارع شریعت باشد. شریعت نمیتواند که از قرآن ساخته بشود، ولی میتواند از قرآن نشأه بگیرد، میتواند از چارچوب های قرآنی استفاده کند، ولی نمیتواند که از قرآن ناشی بشود به صورت مستقیم. یعنی در قرآن یک قانون شریعتی وجود داشته باشد، اون قانون رو ما تا آخر دنیا باید اجرا کنیم، همچی چیزی وجود نداره. کسانی که این حرفا رو میزنن میخوان قرآن رو محدود کنن به شریعت که بتوانن دین بعد از قرآن رو توجیه بکنند.
در کمال هوشیاری. و این کار رو بر اساس اشتباه و کودتای من و شما می کنند. این آقایی که در عربستان سر اون خانم رو قطع کرد، این مفتیه، میگوید من فتوا داد، شغل من دادن فتواست. خب تقوا چه کار کنم که فتوا میدی؟ فتوای منو پادشاه عربستان به عنوان قانون قرآن تلقی میکنه، به عنوان قانون حکومتی از زبان قرآن تلقی میکنه. ملاحظه میکنید؟ اون رو من سوال میکنم که چه کسی این جواز رو به شما داده؟ منظور من پادشاه عربستان یا پادشاه ایران یا پادشاه گرگان نیست. اصلا من با این کارها کاری ندارم. من میگم جواز قرآنی تو کجاست؟ تو به نام پادشاه سر اینو میبری آقای مفتی یا به نام قرآن؟ اول تکلیفتو معین بکن. البته به نام پادشاه میبری، پس قرآن رو رها کن. تو چه نمایندگی از طرف قرآن داری؟ سوال من این است و رها نمی کنم شما رو، رسوا می کنم شما رو تا وقتی زنده هستم در این تجاوز 1500 ساله‌ای که به حقوق مردم کردید، از شیعه و سنی و 7 امامی و 10 امامی و هر چند تا امامی که هستید، همه تون سرتون تو یک آخر هست. مردم رو سر کار گذاشتید، بازی میدید مردم رو. من 8 امامی هستم، اون 6 امامی هست. دکان هاتون رو ببندید. قانون از شورا خارج میشه، استنباطت هم برای خودت نگه دار. استنباطت از قرآن این است که تو زندان باید به مرد زندار جلوی زنش لواط کرد. استنباط دیگری این نیست. استنباط آقای خلخالی با استنباط آقای منتظری با استنباط مولوی با استنباط ابن سینا، اینا همه استنباطاشون از قرآن یکیه؟ کدوم یکی از اینا قانونه؟ هیچ کدام. در آیه شماره 5 میگوید که این کتاب تنزیل، نزولی است، فرود آمده است که العزیزی، از سوی خدایی می آید که اون خدا با دو صفت عزیز الرحیم، در قالب رحیم، رحیمی که رحمت او عزت اوست و عزیزی که عزت او رحمت اوست، یعنی حیات بخش و با قدرت، عزیزی که قدرت او در ایجاد حیات است، عزیزی که قدرت او در حفظ و حراست و حفاظت و استمرار حیات است، در تمدید حیات است، یعنی در صفت رحمان حیات از چشمه حیات جوشان می شود، در رودخانه رحیم سرازیر می شود و با قدرت عزت حضرت حق به جریان می افتد. این کتاب قرآن از سوی اون خدا با این دو صفت زمینی نازل شده است. نزل به معنای فرود آمدن و پایین آمدن است در زبان، اما در بیان قرآن تحول مفهوم بین عالم مجرد و عالم مقید تنزل گفته می شود، یعنی نزول از نظر مرتبه مجرد به مرتبه مقید است. یعنی آیه های قرآن خلق نشده، مفهوم آیه های قرآن، ارزش آیه های قرآن حی است و در عالم مجرد، حی مجرد در اونجا وجود داره، اما ما چون مجرد نیستیم
و اصلا ما در دو پلتفرم، دو انوایرمنت مختلف زندگی میکنیم، ما قادر به فهم و تشخیص عالم مجرد نیستیم. ما اصلا در ذهنمون نمیتونیم تصور بکنیم که یک نوعی از هستی وجود داره که ماده درش نیست ولی هست، زمان و مکان درش نیست ولی وجود داره. برای ما بسیار مشکله و شاید غیر ممکن باشه، برای من که غیر ممکنه، که بتوانم شناسایی کنم ذات اون هستی رو که مجرده، قابل تجزیه و تحلیل نیست. نزول اشاره می کند به یک حقیقتی، به یک وجودی که از عالم مجرد سفر می کند به عالم مقید، و در عالم مقید لباس عالم مقید بر تن می کند و زبان عالم مقید پیدا می کند و مفهوم عالم مقید می شود. به نوعی ترانسفورمیشن، به نوعی تغییر متحول کننده اساسی اشاره می کند که یک امری از عالم مجرد به عالم مقید وارد می شود. به این در اصطلاح تنزل و پایین آمدن مقام گفته می شود، ولی همه اینها اصطلاحه. نزول یعنی تحول از مجرد به مقید. می گوید این کتاب تنزیل است، یعنی نازل شده است، جنسش جنس مجرده که در چارچوب مقید قرار هست که مفهوم ما بشود و بنابراین همزبان من شده، همشأن من شده که من قابلیت فهم او رو پیدا بکنم. بلا این همه چیز در عالم مجرد هست یا نیست من اصلا نمیدانم. من خط مجرد رو که نمیخوانم، باید تبدیل به مقید بشود تا مفهوم نوع بشری بشود که در عالم مقید زندگی میکند و از ناحیه صاحب عزتی است که عزت و قدرت او در حفظ و ادامه حیات است. یعنی جنس این آیات انزالی، این آیاتی که نازل شده، جنس این آیات عزت و رحمت است. یعنی میخوام ببینیم طبیعت این آیات چیه که اومده پایین، چه جنسیتی داره، اینها به چه دردی میخوره. میگه جنس اینها جنس عزت و جنس رحمته، حیات زندگی است، هستی است و ادامه هستی و قدرت حفظ و ادامه هستی است. در آیه شماره 6 اشاره می کند به هدف این سلسله مراتب. ملاحظه بفرمایید که یک به یک چطور با چه ترتیبی و در چه لطافتی و در چه ظرافتی و در چه حکمتی قدم به قدم قرآن جزء به جزء معرفی میشه و هدف قرآن، راه قرآن، مکانیسم آموزشی، جنس هدایت، هدف هدایت، اینها چطور معین میشه و چطور شناسنامه قرآن، هویت قرآن به زبان خدا در قالب آموزش قرار میگیره و به ما یاد میده، خدا به ما گزارش میده که این کتاب انزالی من، این کتابی رو که من نازل کردم، این آیاتی رو که من نازل کردم چی هست، چگونه است، کجا بوده، کجا آمده، چرا آمده، به چه دردی میخوره. این اهمیت این سوره است. اون وقت میگوید که آیه شماره 6 هدف این آیات چیه؟ حالا در صراط مستقیم از طرف کی آمده، برای چی خوبه؟ حالا میخواییم ببینیم که چه میکنه این آیات. آیه شماره 6 لتنذیرا، هدف این آیات و اصلا هدف تأسیس این مدرسه به این خاطر است که به شما بیاموزد قوما
به مردم بیاموزد ما آنچه را انذیرا که تنذیر نشده است، که به مردم اخطارهای ناگفته را اخطار کند، خطرات معرفی نشده رو معرفی کند، کاملتر و بهتر و جامعتر و ابدی اخطار بکند، قالب‌های ابدی در اخطار و در تنذیر و در بشارت و در توضیح و در توجیه بیان بکند. برای اینکه تنذیر کند یک قوم رو، یک مردم رو، یک ملت رو به چیزی که تنذیر نشده است، به چیزی که اخطار نشده است، بر آباؤهم به پدران ایشان، فهم و ایشان غافلون، از آن غافل هستند. در واقع در این آیه میگوید که شما اخطار و موعظه قرآن و تنذیر قرآن رو از پیشینیانتون آموختین، از پدرانتون آموختین، اون دینی که از پدرانتون آموختین و تنذیرهایی که از پدرانتون شنیدید، این تنذیرهایی رو که من دارم به شما میدم شما نشنیدید. این نحوه تجربیات، این اشارات، این مکانیسم آموزشی رو که الان میبینید ندیدید قبلا. راجع به اصل هدایت سخن نمیگوید قرآن، به نحوه هدایت. توجه میکنید؟ به نوع اخطار. نوع اخطار مربوط به مکانیسم آموزش میشه، به جوهر آموزش مربوط نمیشه. به نحوه رسیدن به توحید اشاره میکنه، نه به خود توحید. و میگوید که غافل هستید شما از این موضوع که این اخطارها افسون بر اون چه هست که پدران شما اخطار میکردند یا آموخته بودند. ولی هدف این کتاب تنذیر است، لا غیر، یعنی اخطار میکنه به شما. نه هدفش حکومته، نه هدفش وضع قانونه، هدفش هدایت هست که شما رو هدایت بکنه از طریق اخطار کردن، یعنی که از طریق ارجاع شما به یادآوری تجربه های گذشته. در آیه شماره 7 میگوید که لقد، براستی قول خدا، براستی تعهد خدا، قول خدا تعهد خداست، تحقق یافته است و حق، حق واقع شده است، حق واقع شده است بر اکثریت، اکثریتی که مستحق مجازات بودند، مستحق برابری و روبرویی با حق بودند. حق به معنای قضاوت و به معنای برقرار کردن عدالت و رفع بی‌عدالتی. و ایشان با این وجود ایماندار نمی شوند. لقد، قطعا، حقا، اثبات شده است، حقانیت پیدا کرده است، محقق شده است القول، کلام و تعهد خدا، على، بر اکثرهم، اکثر ایشان، یعنی اون چرا که خدا وعده داده از پاداش و از مجازات، همه اینها به منصه ظهور رسیده، همه حقها محق شده،
یعنی هم تکلیف مسئولیت ها معین شده، هم تکلیف حقوق معین شده. اون چرا که خدا برای تحقق حق و همینطور نشان دادن باطل قول داده، همه اینها انجام شده برای اکثریت مردم. فهم، اما با این وجود، لا یؤمنون، همون اکثریتی که حق اونها به اونها داده شده ایمان به اون تحقق نمی آورند. در آیه شماره 8 می گوید که ما نیز بر گردن ایشان قل هایی قرار دادیم برای کسانی که تجربه کردند حق رو، اما حق رو رد کردند. حالا یک کسی حق رو تجربه نکرده، میگن خب نادانه دیگه، بگذارید صبر بکنید، شاید وقتی حق رو دید به اندازه کافی شواهد رو دید، دلایل رو دید، آدم میشه. میگه اینها با وجودی که حق رو دیدند، قضاوت بر حق رو دیدند، تنبیه خاطی رو دیدند، تشویق مطیع رو دیدند، همه اینها رو دیدند، یعنی دین رو در عمل دیدند، خدا رو در عمل دیدند که چه میکنه، باز هم ایمان نمی آورند. و فقط بی ایمانی نیست در اینجا، حالا بررسی خواهیم کرد آیات رو که اینها در اثر بی ایمانی تجاوز میکنند. و الا آدم بی ایمان رو خدا دور گردنش گردنبند آهنی نمیگذاره، قل و زنجیر نمیبنده به او، ایمان نداره نداشته باشه به جهنم. اما بعد میبینیم که این بی ایمانی به شرارت و عمل خلاف و جنایت میکشه، به اون خاطر است که اینها تنبیه میشن. انا جعلنا، ما قرار دادیم بر اعناق اونها، بر گردنهای اونها قلهایی، نمیدونم الان هم را بود تو این فیلم های میبین آدم هست و اینها، یک چیز، یک توقی، یک آهن گردی که لبه بلند داره. مثلا فرض بفرمید که گردن آدم معمولی ممکن مثلا 4 سانتیمتر بلندی گردن آدم باشه، اونها مثلا 6 سانتیمتر. بعد نیمه دایره است، دو تا نیم دایره است که میبندن به گردن، پشتش بسر فلزی داره که بسته میشه، و این کسی که این قل رو به گردنش بستن اینطوری سرش بالا نگه داره، نمیتونه سرش رو بیاره پایین، بنابراین هیچ چاره نمیبینه. مثال قرآنی رو ببینید شما، کسانی که چشم دارند ولی اونقدر غرور اونها رو گرفته و خودشون رو از بین بردن و خودشون جلوی امکان خودشون رو مسدود کردن، مثل آدمی که آهن گذاشتن زیر چانهش و اینقدر چانهش بالا رفته که فقط طاق رو میبینه، آسمان رو میبینه. و این نقش کور رو داره، مرتب میفته زمین، هیچ جره نمیبینه، آسمان رو باید نگاه بکنه راه بره. اشاره میکنه به اون که انا جعلنا، ما انا جعلنا قرار دادیم فی بر اعناقهم گردنهای اونها اغلالا قلهایی، همین که عرض کردم، فهیه و ایشان الى اون قلها، اون گردنبندهای آهنی الى بالا می آید، هستند تا الاذقانی زیر چانه های اونها، فهم
و ایشان مقمحون هستند سربالا. تشکر میکنم اتاق فرمان. این حالت این افرادی رو نشان میده که چطور خدا وسیله اونها رو از حیز انتفاع خارج میکنه و چطور وسیله اونها هنوز وجود داره، یعنی این آدم چشم داره ولی به علت اینکه از این چشم به عنوان بصیرت استفاده نکرده، هم بصیرت ازش گرفته شده هم چشم. حالا اگر هم قالب مثالی داشته باشه یا متشابهات باشه، این آیه نشان میده که اگر که آدم با چشمش بصیرت نداشته باشه، شرایطی برای او فراهم میاد که خود او به دست خودشو کور میکنه و چندین چراغ دارد و بیراه میرود، به اون روز و به اون اسارت مبتلا میشه. در آیه شماره 9 میگوید که و در پیش و پشت سرشان سدی و مانعی قرار دادیم و بر چشم اونها پرده ای افکندیم، بنابراین نمی بینند. همونطور که مثال زد که آدم هایی که چشم دارند ولی راه رو نمی بینند، آسمان رو می بینند. رو آسمان که آدم راه نمیره، اونجایی که راه میره نمیبینه، یعنی بینش داره ولی بینشش مع الفارق نسبت به احتیاجی که داره. و جعلنا و قرار دادیم و ساختیم من از بینی بین ایدیهم جلوی ایشان سدن مانعی دیواری و من و از خلفیهم پشت ایشان سدن دیواری فاغشیناهم و قشا و پرده ای افکندیم فهم بنابراین ایشان لا یبصیرون نمی بینند، به مناسبت اون پرده ای که افکندیم که احتمالاً جلوی چشمشون معنی میده که افکندیم، اونها نمی توانند که حقیقت رو ببینند. در واقع دیدن دیدن معنوی است، دیدن حقیقت است. در آیه شماره 10 میگوید که و سواءٌ و برابر است، بی تفاوت است علیهم بر ایشان اَنذَرْتَهُمْ که ایشان را تنذیر دهی، اخطار کنی ام لم و یا اخطار تنذرهم نکنی لا یؤمنون ایمان نمی آورند. تشکر میکنم اتاق فرمان. گاهگاهی لازم است که یادآوری کنیم که مرتب تمرین کنیم که از خودمون سوال بکنیم که به من چه مربوط است، تا اینکه ما به نتیجه برسیم. الان در همین سوال و جواب این سوال رو میکنم که سواءٌ علیهم انذرتم ان لم تنذرهم لا یؤمنون، به من چه مربوط است؟ میگه برای اونها بی تفاوت است که اونها رو تنذیر کنی یا تنذیر نکنی، اخطار کنی به اونها یا اخطار نکنی به اونها، ایمان نمی آورن. خب نیاورند، بیاورند، به من چه مربوطه؟ این سوال رو حتما در هر آیه این سوال رو باید تکرار بکنیم تا قرآن رو بفهمیم. اون وقت برداشت های مختلف می کنیم، من جمله به این نتیجه می رسیم که شما به عنوان یک آمر به معروف
شما به عنوان یک تبلیغ کننده، شما به عنوان یک تلاوت کننده قرآن، به کسی که دارای وظیفه رسالت هستید، رسالت نبوی دارید، شما پیغمبر هستید، شما پیام این قرآن رو، همون پیامی رو که پیامبر اکرم دریافت کرد، منتها اون انحصارش در این بود که پیام رو از عالم مجرد دریافت میکرد، شما از عالم مقید دریافت میکنید. او پیام رو از وحی دریافت کرد، تبدیل کرد به این کتاب. این کتاب وحی الان در اختیار شماست، راحت و آسوده زیر بخاری و پنکه و بادبزن میشینید و قرآن رو میخونید. اون شخصی که این کتاب رو برای شما فراهم کرده 23 سال در سخت‌ترین شرایط روزگار زندگی کرد تا این رو برای شما جمع‌آوری کرده و به این سادگی در اختیار من و شما گذاشته. باز هم ما تنبلی می‌کنیم و وظیفه خودمون رو انجام نمی‌دیم، ولی پیغمبر هستیم ما و شما، و هر کسی که این پیام رو، این پیغام رو می‌بره، پیغمبر و پیغام آوره. فردا نگید فلان کس ادعای پیامبری کرده. وقتی که میگوید برای ایشان بی تفاوت است که کسانی که قضاوت خدا را دیدند، عدالت خدا را دیدند، آزمایش کردند و با وجودی که مقابل شدند و روبرو شدند با حقیقت، باز هم حقیقت را نمیپذیرند و برای اینها بی تفاوتی که به اینها اخطار بکنی یا نکنی، یعنی چی؟ یعنی به اینها کار نداشته باش. شما این امکانت رو، این وقت محدودت رو ببر یک جایی خرج بکن که فایده داشته باشه. نگفته اینا رو بکش هان، گفته ولشون کن اینا رو. میگن این آقا 30 سال کلاس اول ابتدایی رفوزه میشه، یا من باید برم به این درس بدم. میگه این همه بچه هست که 6 ماه به اینا درس بدی، میره کلاس دوم، این آقا ریش سیبیلش سفید شده، هنوز کلاس اول ابتدایی، هنوز میگه برم به این درس بدم. تو اجازه این کار نداری. ببینید قدرت ما، امکانات ما، دارایی ما رزق ماست و ما از این رزق انفاق بدهکار هستیم. که آقا من نه، من باید به این آدم خنگ انقدر بگم تا یاد بگیره، یا من به این فقیر انقدر پول میدم که پولدار بشه. ما اجازه نداریم در مورد انفاق خارج از مجوز خدا عمل بکنیم. انفاق ما بایستی معزون باشه، بایستی اذن خدا رو داشته باشه. ما مطابق قانون خدا باید انفاق بکنیم، نه بیشتر میتونیم انفاق کنیم نه کمتر، و قانون رو باید از 110 آیه قرآن بیاموزیم، تکلیف خودمون، وظیفه خودمون رو بشناسیم. یکی از امکانات ما دانش و اطلاعاتی است که در قرآن داریم، تسلطی است که بر قرآن داریم، وقتی است که صرف کردیم و قرآن رو یاد گرفتیم، 60 سال، 50 سال، 70 سال. حالا 2 سال دیگه وقت داریم که بمیریم، 1 ماه دیگه وقت داریم که بمیریم، 10 سال دیگه وقت داریم که بمیریم. حالا در این مدت کوتاه شما این اطلاعاتت رو باید به کسی بدی که این اطلاعات رو میبلعه و به ذائقش نزدیک میکنه، به جای اینکه به گوشش نزدیک بکنه، به چشمش نزدیک بکنه، به ذائقش نزدیک میکنه، جزء او میشه این آیه های قرآن. تو به اون باید درس بدی یا به این که اصلا هرچی هم معمولا این آیه قرآن رو به کسانی که، چون خیلی باید این آیه اثر بکنه، اگر کسی این سوره یاسین نتواند که به او اثر بکند، و همون مثالی رو میزنن که حتما شنیدید دیگه، وقتی کسی متأثر نمیشه از آموزش و عبرت نمیگیره از تجارب، میگن مثل این است که یاسین رو به گوش خر میخوانن. شنیدید دیگه شما این رو، شما این یاسین رو که باید سنگ رو آب بکنه. حالا وقتی که به تدریج در طول این سوره سفر میکنیم، خود شما تصدیق خواهید کرد یک سوره عجیب غریبی است در قرآن. اگر این به کسی اثر نکنه، مثالش همون است که میگن که یاسین به گوش شست و اینها.
حالا در این آیه میگه اگه به اینا اثر نمیکنه، این انرژیت رو تو اجازه نداری به نخیر من میخوام به اینا درس بدم. غلط میکنی میخوای به اینا درس بدی. یا اینکه شما یه پولی داری میگه آقا من الان دو تا فقیر هستن، دو تا بچه یتیم هستن که از گرسنگی دارن میمیرن، ولی من این بچه ها رو دوست دارم، موهای سرش بوره، نمیدونم چشماش داغه، اینطوری اونطوری، من میخوام به این پول بدم. میگن این الان یه دونه نون خورده، اون دوتا از گرسنگی دارن میمیرن، می نه من دلم میخواد به این کمک کنم. میگن تو غلط میکنی میخوای به این کمک بکنی. کمک کردن تو باید دارای یک انضباط باشه، در چارچوب یک مقرراتی. شما اجازه نداری هر غلطی دلت میخواد بکنی. پول مال شما نیست، امکان مال شما نیست، دانش قرآنی مال شما نیست، ودیعت به شما داده شده، رزق به شما داده شده. این رزق رو نمیتونی شما به هر راهی که میخوای مصرف بکنی. یعنی دلم میخواد به اینا یاد بدم، این پسر عمم خیلی دوستش دارم. بی خود دوستش داری. رزق رو شما باید انفاق بکنی بر اساس قانون خدا. به این لحاظ است که میگوید که برای اینها بی تفاوته. نتیجه چی میگیریم؟ اگه بی تفاوتی که چرا کاری بی تفاوت میکنی؟ در آیه شماره 11 میگوید که تو فقط باید کسانی رو تنظیر کنی که از این تذکر و از این تنظیر پیروی میکنن، یاد میگیرن و این تجربیات رو به کار میبندن و در واقع از خدا حالت خشیه، حالت کوچک در مقابل بزرگ دارن، حقارت در مقابل عظمت دارن، یعنی نهایت ادب و نهایت تسلیم رو در برابر خدا دارن. یعنی اگر که این نپذیرفته یک امری رو، نه به علت استکبارشه، نه به علت غرورشه، نه به علت فسقشه، نه به علت سرپیچیشه، این اگر یک چیزی رو نپذیرفته برای اینکه نفهمیده، و اگر بفهمه هیچ حالت استکبار و کبریایی و اینها نداره، هیچ آدم منطقیه، یعنی نفهمیده تا به حال این موضوع رو، وقتی فهمید برمیگرده به طرف خدا. یکی از همین بیننده های ما در یک فیسبوک به من یک پیغامی، همین شما هم دیدین اون پیغامش رو، پیغام نیست، همین نامه که می نویسن، در اینجا به من نوشته که من نامسلمان بود شده بودم، از اسلام برگشته بود، ولی الان با تمام وجود ایمان آوردم. تو فیسبوک نگاه بکنید جزو همین نامه هایی که شما می نویسید. این اون آدمی است که تا به حال میگه من تا به حال قبول نداشتم، غیر اسلامی بودم یا هر چی بودم به هر حال، ولی این به هیچ عنوان مستکبر نیست، این محققه. تا به حال کسی رو پیدا نکرده بودی که مطابق فهم او قرآن رو برای او تشریح بکنه. حالا در مسیر روزگار به کسی برخورده که مطابق فکر او سخن گفته، برگشته و اسلام رو قبول کرده و مسلمان با ایمان تمام ایمان به قرآن شده. این است که قرآن میگوید که به کسانی که تنظیر به کسانی بکن که فقط علت عدم قبولشون یا علت عدم ایمانشون نقص اطلاعات اونهاست، نه گردن کلفتی اونها، نه دشمنی اونها، نه لجبازی اونها، نه مزدوری اونها، برای این ایمان نداره که اطلاع نداره. و وقتی اطلاع پیدا میکنه در مقابل عظمت حضرت حق سر تسلیم فرود میاره و حالت خشیه به خودش میگیره، حالت کوچکی، فروتنی، تواضع و حقارت، خودش رو حقیر میبینه در مقابل عظمت حضرت حق. خب باید هم آدم اینطور باشه. شما یه مرتبه من گفتم، حالا وقتم نداریم، خود منم خیلی خسته هستم، شما نگاه بکنید که
یک برنامه می دیدم که یه خورشیدی هست که 1,000,000 برابر این خورشید ما، نمیدونم یه خورشید دیگه هست که 10,000,000 برابر اونه. در مرحله‌ای که اون خورشید بزرگتر رو نشان میداد، کره زمین تبدیل به یک نقطه شده بود و اصلا دیده نمیشد توی اون جدولی که کشیده بود. حالا ما وقتی نگاه میکنیم که 200 میلیارد از این کهکشان ها وجود داره، هر کهکشانی 200 میلیارد از این منظومه ها داره. خب البته انسان اگر شعور پیدا بکنه در مقابل خالقی که با خدا و اینها من کاری ندارم، تعریف خدا رو نمیخوام، من خالق میگم، علت میگم، اون که علتی که مؤثر که این اثر رو به وجود آورده، وقتی انسان فکر میکنه در مقابل اون قرار میگیره، این خالقی که یونیورس ها رو، چون قرآن به یونیورس تنها قانع نیست، عالمین، یونیورس ها، اون خالقی که این یونیورس ها رو آفریده، عظمت او و عظمت این خلقت او و اسرار این خلقت او، آدم در مقابل این قرار میگیره، خب طبعا چیکار میکنه؟ طبعا سر تعظیم فرود میاره دیگه، یا اینکه گردن کلفتی میکنه، یا اینکه خودش رو از خدا بالاتر میدونه. در ارتباط با این موضوع حافظ میگوید که این دنیا، این یونیورس، این عالم مثل یه تابلوی نقاشیه، تشبیهی که او میکنه و میگه واقعا اگر کسی به این تابلوی نقاشی نگاه میکنه و تحت تأثیر قرار نمیگیره و این تابلوی نقاشی در او ایجاد ایمان و تعلق نمیکنه، که این همه زیبایی باید تو رو عاشق اون نقاشی بکنه که این زیبایی ها رو نقاشی کرده، و فهم کنی از طریق زیبایی به دانایی، و اگر چنین نمی کنی اصلا نقش تو به حرامه. نقش تو یعنی سهم، اول نقش منظور نقاشیه، دومی نقش یعنی در واقع پرفورمنس و ایفای وظیفه تو، برباده. اصلا هر کاری می کنی برباده، اصلا هر قدمی که برمیداری حرامه، هر حرفی که میزنی حرامه، هر نمازی که میخوانی حرامه، هر لقمه‌ای که میخوری حرامه. اگر شعور و فهمت نرسه به این تابلو که نگاه میکنی، خشیه به دست بده، حالت خضوع و خشوع پیدا بکنی در مقابل این عظمت، فهم کنی و سر تسلیم فرود بیاری. اگر به این نرسی ول کن اصلا این بازی ها رو، اصلا این کار تو نیست، برو دنبال چرا. هر کون کند فهمی زین کلک خیال انگیز، هر کون کند فهمی زین کلک خیال انگیز، نقشش به حرام ار خود صورتگر چین باشد. میگه که حالا اگر که شما میرسی به کسی که هر چی بهش میگی بهش اثر نمیکنه، هم میگه ولش کن بره، اما اگر به کسی رسیدی که تشخیص دادی که باید به این تنظیر کنی، باید به این نصیحت کنی، باید به این موعظه کنی از قرآن، یک آزمایش بکن ببین این گردن کلفتی میکنه در مقابل خدا یا نه. شعورش رو اندازه گیری کن که در مقابل خالق چه نقشی نشان میده. به کسانی تنظیر کن که در مقابل عظمت حضرت حق حالت حقارت دارند و این حقارت اونها باعث تسلیم و باعث قبول آموزش حضرت حق میشود. دقایق کوتاهی به تنفس میپردازیم، باز میگردیم، با شما خواهیم بود.